درس چیه، کیه، استاد کیه؟ بچه تو گوشیتون ندارید؟ مثلا شما تو گوشیت فقط بذار جلو، اگه داری تو پولیتو که بدونی داره. واسه میگم که بچه داریم میریم بدونی آقا چه تیکشو بخونی. از هر اسلاید 20 تا خطه، شما نباید 20 خط تا بخونی. واسه همین میخوام اینو بگم یه جایی آقا من پوشش یاد ندم، شما میشینی راحت لمه میاد دستت. آقا بریک برید سیگار. از یک از سه هستم. بچه‌ها بریم؟ آماده؟ آقا فصل یک شروع، اول یه مقدمه بگم فصل یک راجع به چیه که بدونیم راجع به چیه. میخواد بگه سرفیس چیه، شما باید اول بدونید سرفیس معنیش چیه، بعد سرفیس انرژی، سرفیس تنشن، اینا رو باید بدونید. سرفیس چیزی که میگه وقتی ما یه بالک داریم، من خیلی جزئی یعنی خیلی از بیسیک میگم، شاید افرادی هستن یا همتون بلدید یا نیستید اصلا مهم نیست، ولی بیسیک هستن درس. ببین ما وقتی یک ماده داریم، وقتی میگن آهن داریم یعنی چی؟ Fe. یعنی هولوش مثلا فکر کن 1,000,000 نقطه Fe کنار هم چسبیده. یه آهن که میبینی 1,000,000 همه چسبیده توی یک لتیسی. حالا سرفیسش کجاش میشه؟ بالکش کجاش میشه؟ هممون میدونیم بالک به کلش میگن بالک، به اطرافش میگن سرفیس. ولی توضیح بخوای بدی اینو میگن این صحبتی نوشته شده، میگن اگر ما بیایم یک مکعبو، یه آهنه مکعب از وسط نصفش کنی، ببین از وسط به این تیکه میبینی که بهش میگن فرش یعنی تازه است، بهش میگن سرفیس. سرفیس درسته دورشه ولی توضیحش تو ایزو اینو میگه. چرا اینو میگه؟ چون یه سرفیس من اینجا ول کنم 1000 تا اتفاق روش میفته، اکسید روش میاد، ممکنه کانتامینه چیزای اضافه بیاد، ولی اگه از وسط من نصف کنم همین الان جدا شده. یعنی چی؟ یعنی پریودیکالی همون تکرار نشده، فرشه، دقیق همونه. اینو یادت باشه که سرفیسی که بهش میگن فرش سرفیس اولین کانسپت یعنی این. حالا این ما فهمیدیم سرفیس چیه، کاری نداشت. واسه این که بخوایم بسنجیمش، باش کار کنیم، بیاریمش تو مهندسی، دو تا چیز رو باید بدونیم: سرفیس انرژی، سرفیس تنشن. انرژی چیه بچه‌ها به نظرتون؟ نمیدونیم. واقعا انرژی یه کانسپتیه که اصلا علمی نیست. قبلش باید بریم یه کانسپت درست‌تر بهش میگن ورک، کار انجام دادن. کار یه کانسپت واقعیه. اینو حالا یادتون باشه. کار یعنی چی؟ کار یعنی یک نیرو بده یه جابجایی اتفاق بیفته. اگه یادتون باشه تو فیزیک بود F مساوی F ضرب داره D. انرژی چیه؟ خود این V رو ما باید مشتقش رو بگیریم و یا انتگرال F، انتگرال این یکم کانسپت جلوتره، ولی انرژی رو ول کن. فعلا ورک رو ببین. پس ورک یعنی یه نیرویی ضرب داره یه جابجایی میشه. همین کارو واسه سرفیس میکنیم. یعنی چی؟ شما اگر بخوای اینو از وسط بازش کنی، چی کار داری میکنی؟ یک سرفیس ایجاد میکنی. پس داری یک کار انجام میدی. تا اینجا اوکی شد؟ پس کل 3 تا 4 تا پی دی اف یه ساعت اومد صحبت کنه اینو بگه که آقا ما یه کاری میخوایم انجام بدیم. بهش میگن سرفیس ورک. همچین کانسپتی نداریم ولی همین الان داریم میگیم سرفیس ورک. یعنی یه کاری میخوام انجام بدم، یه سرفیس باز کنم. گفتم واسه یه ورک چی نیازه؟ واسه اینکه ببین فرق انرژی، ورک، نیرو، اینو همیشه یادتون باشه مهندسی. نیرو که هممون میدونیم هیچ کاری نیرو که نیرو.
ورک چی میشه؟ وقتی من اینو نیرو بدم به این تکون نخوره ورک من صفره، ولی اگه حرکت کنه نیروی من ضرب در جابجایی میشه چی؟ ورک. انرژی چیه؟ انرژی دوباره خود ورکه. انرژی و ورک یکسانن، یک فرقای ترمودینامیکی داره که خیلی پیچیده است. انرژی و ورک رو شما یکسان در نظر بگیرید. پس تا الان فهمیدیم یک نیروی به سطح ایجاد میکنیم، حالا یا میخوایم بازش کنیم هر کاری. پس سرفیس انرژی همون سرفیس ورک. سرفیس ورک یعنی چی؟ یعنی ایجاد یک سرفیس. تمام نکته سه تا پی دی اف این بوده. حالا اینو داشته باشید، من تو خود پی دی اف ها بگم چی جوریه. آقا صفحه 2 چی جوری بخونیمش؟ اینتروداکشن خیلی صفحه است، 20 خطه، ولی نیازی نیست. چیکار باید کنی؟ اینتروداکشن یه حرفی داره میزنه، سرفیس چرا ایمپورتنت، چرا مهمه. بالا واسه خودت داری با لپتاپ کار میکنی بنویس why surface is important. تمام. چرا ایمپورتنته؟ 3 تا دلیل آورده. یک، به خاطر اینکه توی ناسا و کارهای فضایی های وکیوم اومده. چرا های وکیوم اومده؟ که گرد و خاک روی سرفیس ها نمونه. یک. دومیش نوشته دیسکاوری آف ترانزیستورها. ترانزیستور هر کاری میکنه سطح مهمه. یکم شما همین الان لپتاپ یکم گرد و خاک توش بشینه کار نمیکنه، اون قسمت الکترونیکیش. 3 نوشته به خاطر کاتالیستا روی سطحشون آزمایش میدن. میخوام بگم همین، شما فقط یادت باشه 3 دلیله که سرفیس مهمه. نیازی نیست اینو حفظ کنی. 3 تا دلیلش رو بگیر برو صفحه بعدی. قسمت بعدی اومده بیشتر توضیح داده که اولترا های چه. شما قرار نیست اینو حفظ کنی، فقط کافیه بدونی که آقا اولترا وکیوم تکنولوژی یک سری ذرات رو از یک همین اتاق، کل ذرات رو با پرشر، با فشار اینجا رو کم میکنه، ذرات رو میبره بیرون. چیکارش میکنه؟ کلین روم میکنه. 2 تا صفحه الکی، اصلا وقت نذاری یا اضافه کاری. قسمت 3 که اینتروداکشن داره شروع میکنه اینجاست که گفتم که سرفیس چیه. واسه خودت خط باید بکشی اینجا. مثلا نوشته the surface of product is responsible for all interaction with the environment. آخه اینو ما میدونیم، چرا باید حفظ کنیم؟ نمیدونید سرفیس با environment اینتراکت داره؟ نیازی نیست، برو جلو میرسی به یه جا. اینجا میگه که آقا بعضی از پروداکت ها نیاز داره اسپسیفیک فانکشن. و کجا استفاده میشه این اسپسیفیک؟ داره میگه میکرو تکنولوژی فور اگزمپل ریکوار. اصلا نیازی نیست، بده بعدی. نمیخوام یه وقت اینجوری بخونید، 8 روز هم دارید. فقط رو قسمت هایی که الان حالا تاکید میشه. صفحه بعدی تصویر گذاشته الکترونیک فلان دیوایس، الکترونیک فلان. آقا بزن بعدی، معلومه از چی میخواد سوال بده. صفحه بعدی مارکت، چیه مارکت رو میخواد بده، تا میرسه به رول آف سرفیس. رول آف سرفیس ببین دوباره اینجا 20 خطه، ولی یه چیزی باید بدونی، دنبال کانسپت باش، چیزی که بتونن ازت بپرسن این چیه. اینجا ببین من میخونم، ببین کانسپت کجا پیدا میکنه. نوشته Rising standards of technical product requires to properly know the science and technology of surface to improve the surface property of material for protection in demand. اصلا مقدمه. حالا اینجا رو گوش کن. Surface engineering is. آقا surface engineering چیه؟ تمام کل صفحه تو باید اینو بدونی. نوشته treatment of the surface. surface رو یه کاریش کن، یا near surface یا surface رو که چی بشه؟ که یک سری پراپرتی هایی داشته باشه که ما نیاز داریم، دیمند داره. وقت تو می‌بینی چرا میگم؟ چون همینقدر ساده یه سوال اینجا بهت میده، تو رفتی فصل 7 یادت رفته surface engineering چیه. چرا؟ چون هر صفحه رو نشستی خوندی. الکی من چند صفحه من اسکیپ کردم، 7 صفحه آجی یه دونه دفینیشن اومده. اینو حواستون باشه، دارید میخونید واسه خودتون یه سوال، همه درس‌ها یه سوال بالای پی دی اف از خودتون بپرسید. که داره میگه surface can be coated, treated, functional. چی میخواد سوال بده؟ هیچی. بهش فکر کن خودتو بذار جای استاد. واقعا نصف این درس‌ها که میبینی الکی دارم پیچیدش میکنم. 7 8 حالا 8 حرفی که زدمه. At the fundamental level in the solid surface are a great interest because they represent a rather special kind of defect in the solid state. Our understanding فلا اینجا. They are perfectly periodic in 3 dimensions. Indeed, their electronic property can be
describe فقط داره به اینجا میگم فقط داره میگه که آقا شما از این وسط اگر بازش کنی دقیق میبینی که این پریودیک بودن، این ریپیت شدن رو توی سرفیس میبینی که هیچ اتفاقی روش نمیفته. یه سرفیس چیه؟ اینجا اومده نمیشه what is a surface که گفتم راجبش صحبت کردیم، یعنی چیز خاصی نداره. تا میرسیم به سرفیس اریا، اینا رو داره میگه که شما رو آماده کنه واسه سرفیس انرژی و تنشن که هنوز واردش نشده. یک توپ یه چیزی داریم به نام سرفیس تو والیوم. یعنی چی؟ یعنی مساحتش به حجمش. یه سوال سریع میخوام بگم فکر نکرده بگید. این توپو کوچولو کنم این عدد چی میشه؟ زیاد میشه یا کم میشه؟ چرا باید اینجوری بشه؟ آقا این کوچیک میشه، اینم کوچیک میشه، داخلش هم کوچیک میشه. چرا؟ هم سطح کوچیک میشه هم چرا؟ جفتش کوچیک. آقا اینو کوچیک کنی سطح کم میشه یا نه؟ وی کم میشه یا نه؟ هم اصلا هر جوری که میخوای. هر جوری خواستی اینجوری کن اونجوری هر جوری خواستی. چرا؟ اجازه بده. حالا مثال من خودم این سوالم بود، چرا واقعا نباید هر حرفی رو بپذیریم؟ چرا واقعا یه چیزی کم میشه این عدد چه تغییری میکنه؟ من میگفتم احتمالاً این باید ثابت باشه. بی‌تعارف هم A میاد هم پایین. یه مثال چیو مثال بزنی؟ یه کره سرفیسش چیه؟ مساحتش 4 PR2. حالا اصلا مهم نیست. هر چی که هست اصلا 4 5 اصلا مهم نیست. مساحتش چیه؟ 4/3 PR3. باز میگم این عددهای پشت و اینا مهم نیست. میدونیم که این یه عددی من تعریف کردم، مساحت بر حجم. این R2 این R3 وقتی با هم ساده کنیم چی میشه؟ میشه 1/R. حله؟ با یه کای یه عددی دیگه 3 میشه اولوش. پی و پی میخوره، 4 و 4 میخوره، میشه 3 آروم. 3 آروم رو بیا رسم کنیم. این آر اینم فانکشنمون که 3 آرومه. فانکشنمون چیه؟ اینه دیگه. اینو رسم کنی اینجوری میشه. سعی میکنم برعکس میشه. آره دیگه درست. کم میشه. بالعکسش باید بکشم. خب یعنی چی؟ یعنی شما ببین هرچی آ رو کمتر کنی، هرچی آ رو بیاری کم کنی، ببخشید همون درست، اصلا اشتباه میگم، شکلش قشنگ. آ رو که کم میکنی این عدد چی میشه؟ زیاد میشه. و واقعا هم همینه. وقتی شما آر این آرش چنده؟ 3. اینو بکنیم آرش رو 1 کنیم تا اینجا اوکیه؟ ایمون چقدر کوچیک شده؟ 3/2. 9 برابر سطح کم شده ولی حجم 27 برابر کم شده. بنابراین در آخر به این میرسیم هر چیزی رو به هر شکلی کوچیک کنی A بر Vش بزرگ میشه. Surface to volume increase. این یعنی چی؟ به چی میخواستم برسم؟ این چیش مهمه؟ این به این میرسونه وقتی عدد A از V بزرگتره یعنی A مهمتر از Vه. وقتی A بیشتر از Vه. چرا تو الان وقتی من و شما میریم متال میسازیم یه چیز بزرگ مثلا چه بدونم یه هر چیزی یه مکعب میسازیم، چرا این همه میریم تنسایل میگیریم فلان میگیریم؟ داریم به بالک میخوایم بفهمیم چه خبره. به خاطر کسی نیست. به خاطر اینکه بالک خیلی بزرگتر از سطحشه. مثلا همین نهایت یه سطح اینقدر داره. همین یک مستطیل اینجوری در نظر بگیر، یه فلز تیتانیومه. سطحش چقدر نهایت؟ یه صفحه است. ولی حجمش زیاده. و ما هر کاری میخوایم کنیم چون تو دنیای ماکروسکوپی که بزرگه تلاش میکنیم که کل حجم رو درست کنیم. بیشتر تلاشمون رو میذاریم میخوایم ایمپروو کنیم کلش رو بذاریم، نه فقط یه تیکه سطحو. ولی وقتی دنیا کوچیک میشه
چون اینجا V از A بزرگتره. ولی وقتی میایم پایین، یعنی میایم تو دنیای R هی کوچیک میشه، A بر روی V زیاد میشه. پس چه معنی میده؟ A از V یعنی سطح از حجم بیشتر میشه. پس سطح برای ما بیشتر مهمه. واسه اینه ما به سطح فقط میپردازیم تو این درس. پس همونطور که حد زدید بیشتر ما داریم میریم روی 2 تا کانسپت. یک، یا اینکه واقعا سطح واسمون یه جا مهمه، یا دو، یا اینقدر مواد ریز و پارتیکلای ریزن که سطحشون بیشتر از حجمشونه. پس گرفتی کلا 2 ماده داریم، یا حجمش بیشتر از سطحش یا سطحش از حجم. اونی که سطحش از حجمش بیشتره، نانو، خب معلومه دیگه سطحش بیشتره، باید بهش بپردازیم. یه سری‌ها حجمشون مثل همین بیشتر از سطح، ولی وقتی ما می‌خوایم یه اپلیکیشنی روش کار کنیم احتمالاً با سطحش کار داریم. پس در 2 حالت ما به سرفیس میسنجیم. این چیزی قرار نیست به ما اضافه کنه، بلکه توی فصل 4 و 5 دیگه نیازی نیست چیزی یاد بگیرید. این تیکر رو کامل متوجه شدید؟ اوکیه؟ بیتا رفا. نه اوکیه بگو. گفتی اوکی نمیتونه. آقا بپرسید، نه به خدا بگی. احسنت. دیدی الکی استاد میگه احسنت، داره فکر میکنه احسنت. ببین یه جسم داریم این. اوکی؟ من یه عددی میخوام بگم. ول کن. این یه جسمه. به نام V A بر روی V. یه عدده. اسمشو بذاریم PM. یا هر چیزی من میخوام واسه خودم یه اسمی ساختم. A بر روی V. میخوام بسنجم. این اگر کوچیک بشه PM بزرگ میشه یا کم میشه؟ در وهله چرا بزرگتر میشه؟ به خاطر اینکه A مثلا هست سطح هست چی؟ مثلا PR2 حجم PR3. خب میشه در هست 1 آروم. وقتی میخوایم کوچیکش کنیم یعنی چی؟ یعنی داریم آ رو کم میکنیم. وقتی این کم بشه این چی میشه؟ PM بیشتر میشه. یه لحظه. وقتی A بر روی V بیشتر میشه چه معنی داره؟ وقتی A بر روی M مثلا میشه 100، مثلا A بر روی V 100 یعنی چی؟ به میگن سرفیس تو والیوم. این یعنی A مساوی 100 ضرب در V، یعنی A 100 برابر حجمه. پس یعنی یعنی من با یک ماده‌ای کار دارم که سطحش 100 برابر حجمشه. پس دیگه اینجا رو نگاه کن، واقعا این بهترین مثال اینجاست. آقا این هر چی باشه من میتونم بگم هول و هوشی میگم یعنی گیر ندید، ولی این احتمالاً حجمش 30 برابر سطحش باشه. نیست؟ حجم. پس یعنی اگه من میخوام اینو یه جایی بدم باید بیشتر رو حجمه برم کار کنم. چی کارش میخوام کنم؟ احتمالاً میخوام استاد روش تکیه بده یه کار کنه. پس باید نباید فقط سرفیس رو قوی کنم، باید حجم. ولی چی گفتم وقتی ما میایم تو نانو نه اصلا آر میاد کم، سطح مهمه. برگردیم به اینتروداکشن. گفت 3 جا به کار میاد به خاطر 3 تا دلیل. یک، میرسم روی 2، ترانزیستورها خیلی کوچیکن، نزدیک نانو هن. ترانزیستور سطحش از حجمش بیشتره. پس باید تو ترانزیستور رفتیم رو سرفیس. کاتالیست چیه؟ وقتی 2 تا ماده A و B میخوام با هم واکنش بدن، یه چیزی به نام کاتالیست باعث میشه قوی‌تر بره جلوتر یا پاسیبلش کنه. خیلی کارا میتونه کنه. ولی کجا این کارو میتونه کنه؟ روی سطح خودش. یه ماده‌ای هست به نام C، رو سطحش میزبان میشه، A و B میاره روش. باز اینجا می‌بینی سطح. فقط میخواد بگه آقا سطح مهمه. دلایل علمی آورد با دلایل چیزا تموم شد. شما فهمیدی. ولی این سوال میده. این سوال بهت بده اونجا توی سوال بگه آقا آر کوچیک بشه ای سرفیس تو آر چی میشه؟ آدم فکر میکنه هی. ولی الان دیگه همه فهمیدیم آقا واقعا سرفیس تو والیوم چه تغییر ایجاد میکنه و میخوایم به اینجا برسیم. خب آقا من فهمیدم سرفیس مهمه، سریع بریم جلو. کاری نداشت واسه من. یه عکسی گذاشته، یعنی شما با این چیزی که فهمیدی 3 صفحه اسکیپ میتونی کنی. بخون میفهمی. 3 صفحه اسکیپه. نموده آر گذاشته، آرهای مختلف رو کشیده. اصلا نمیگه چرا. اومده واسه کیوب کشیده، واسه دایره اصلا نمیگه. میبینی شما علی جان؟
صفحه 10 البته 2 تا پی دی افه، بعد ببینید کدوم پی دی اف رو دانلود کردید. یه تغییر میده پی دی اف. شو صفحه آخرته. برو ببین صفحه آخرته. خوردم. نه هیچی نیست. واسه ما هم صفحه کدومه؟ خب شما اون قبلی است. 2 تا ورژن یکسانه. چی نیست؟ مجاز نیست. مجاز اولا که کلید نداره که مجاز نیست بچه‌ها بش. آقا بشین چی؟ باز. اصلا باز مجاز نیست. این بس مجازیه. یکی میاد میگه آقا چرا واسیه یه چیزی بشه آقا اینجا باید تو کار فروش بورسیه بریم همه. آقا خب دیدی فقط نترسید از پی دی اف ها. پی دی اف ها رو جابجا این دیوونه است. آخر رو میاره اول. چیه؟ صدای ما رو. داداش من راجع به اساسی دفعه. چیه؟ خب حالا دیدی چقدر این عکس تو چند تاشی گذاشته؟ چند تا محاسبه مکاتبه گذاشته؟ خب همش اینو داشت میگفت تموم شد. صفحه 11 ایم. حالا که فهمیدیم سرفیس چیه 2 تا کلمه باید یاد بگیریم. فرق سرفیس و اینترفیس چیه؟ 3 تا حالت داریم. گاز، لیکوید، سالید. سرفس همه اینا تو سرفیس گفتم هیچ فرقی نداره. فقط دو سه صفحه رو عقب جلو کرده. اصلا نگران نشو. گاز، لیکوید، سالید. تا اینجا اوکیه؟ همه این سه تا میتونن با هم دیگه اینتراکشن داشته باشن. یعنی چی؟ گاز الان اینجا تو این تیکه گاز داره با سالید. اگه من آب بذارم اینجا گاز با لیکوید یه جا دارن با هم دیگه. اینجا نوشته که فقط به 2 تا اینتراکشن، پس 3 در 3 چقدر میشه؟ 3 در 2 البته با هم دیگه رو بکن. 6 تا حالت داره. گاز و لیکوید، گاز و سولید، فعلا اصلا مهم نیست. 2 تاش سرفیس حساب میشه. گاز، لیکوید، گاز، سالید. بهش فکر کن. این سرفیس به نظرتون هست. گاز و سالید. یه دریا هم در نظر بگیر. ولی وقتی 2 تا سالید رو همه، این گوشی این زیرش چیه؟ بهم میگه اینترفیس. حواست باشه. سرفیس نمیگن، اینترفیس. اینجا داره میگه سالید سالید، لیکوید لیکوید، 2 تا آب و روغن رو هم باشه. سرفیس، لیکوید سالید، لیکوید سالید هم اینترفیس. سرفیس نیستن. اوکیه؟ علی جان. گاز سولید، گاز لیکوید. این 2 تا. خب میدونیم دیگه اینو آب دریا این تمام. خب حالا که اینجوری شد 3 تا مشخصه داره. این مهمه چون سوال داده. این تیکش فقط فکر کنم از تو کلش این مهمه. 3 تا مشخصه داره. قبل از اینکه پس تا الان فهمیدیم سرفیس چرا مهمه، ببین میخوام تو اینجا بهترینه از اول بگیم. آقا گفتیم سرفیس چیه؟ یادتونه چیه؟ گفتیم چرا ایمپورتنته و یادت بیاد دیگه. این میشه چی؟ همون A بر روی V. فهمیدیم زیاد میشه پس یعنی ایمپورتنته. اومدیم پایین فهمیدیم سرفیس و اینترفیس چی هن؟ حالا که فهمیدیم میخوایم بگیم 3 تا مشخصه‌شو. حالا فهمیدیم سرفیس چیه، میخوایم بریم میجر کنیم، میخوایم اندازه‌گیری کنیم. چه مشخصایی بهش میگن پراپرتی؟ چه مشخصایی مهمه از این؟ 3 تا هست. اینجا گفته یکیش وتبلیتیه. ببین بذار به ترتیب همینجا بگم. سرفیس تنشن، وتینگ، اجشن. آقا یعنی چی؟ ول کن. سرفیس تنشن فقط حفظ باش. وتینگ و اجسن. فارسیش هم میگم که دیگه همه بلدیم که تنشن، سرفیس تنشن میشه تنش صفحه، وتینگ خیس شدن، چسبندگی. این 3 تا پراپرتی هر سرفیس آقا چی شد؟ پس فهمیدیم سرفیس چیه. سرفیس منظورمون دیگه ما آخه میشه میگی سرفیس 1000 تا چیزی تو ذهنمونه. همه رو باید چی؟ نه بپرس. ما نمیدونیم، فقط یه اسمیه داریم میریم جلو میگیم. پس فهمیدید تنش سطحی. اینا 3 تا اسمن که پراپرتی ان. الان اینجا کدومشه؟ ببین اینجا نمیشه سرفیس تنشن. تنشن میشه چی؟ تنش وتینگ اجسن میشه
چسبندگی. این سه تا اینجا اوکیه. خب این سه تا مهمه. پس ما پراپرتی بخوایم بگیم یه سطح چی جوریه باید با این سه تا بسنجیش. باید بگی تنشنش چیه که ما هنوز تنشن رو نمیدونیم، یا باید بگی وتینگش چی جوریه، اجسنش چی جوریه. این تمام صحبت درس اینه. حالا که اینجوری شد، از بسم الله از تنشن دونه دونه من میگم، وتینگو میگم، اجسن رو میگم. گرفتی؟ برمیگردیم به اینجا. آقا ورک چیه؟ انرژیه. ولی قبل از اون میشه یک از پایین ترین چیزی که در فیزیک میدونیم نیروه. هممون بلدیم نیرو نیوتنی. اوکیه؟ ورک چی میشه؟ نیرو ضرب در جابجایی. یعنی چی؟ این چون خیلی مهمه. یعنی کانسپت درس اینو بدونید دیگه رفتیم فصل بعد. دیستنس رو تو بتونی اینو تکون نتونی بدی، آقا فقط نیرو صرف کردی، ورک انجام نشده. تکونش بدی، دیستنس رو ضرب در نیروت میکنم، میگن این ورک شد. خب ورک و انرژی یکم خود اینجا هم 3 بار غلط نوشته، کاری ندارم، میرم جلو بهش میپردازیم. ولی ورک و انرژی میگن که ورک اگر انرژی داشته باشی میتونی ورک کنی. خیلی حرف مسخره ای. اگه انرژی نباشه ما نمیتونیم کاری انجام بدیم. اینو یادتون باشه. خب اینجا اومده 2 تا سرفیس رو گرفته اول کار. خب اومده گفته اینجا صفحه 12 بالاش هم نوشته سرفیس تنشن. تا اینجا اوکیه؟ گفته ما سرفیس داریم میخوایم اینو، شنیدید فری انرژی، سرفیس انرژی سطح، اینو شنیدید؟ انرژی سطح رو شنیدید؟ شنیدم فقط. چیه؟ آیا واقعا میتونی بگی این انرژی اینجا چیه؟ انرژی داره به نظرتون؟ نداره. حرفه، یه چیز کانسپت فیزیکیه. یه لحظه کسی میتونه اینجا واقعا یعنی بگید آقا غلط، چون تو فیزیکی ما هممون ضعیفیم، چون متریال ساینس تو ایران درس داده نمیشه. یعنی نترسید، فیزیک همه ضعیفیم. یعنی یه وقت نگید آقا من نمیدونم یا یادم رفته. سرفیس انرژی به نظرتون این سرفیس انرژی داره؟ سطح چه انرژی داره؟ یه چیزی داره بسیاری با چی بهش به قول معروف مثلا گازو چی باشه که بخواد انرژی واکنه. جامده. این سطح جامده. این انرژیش کجاشه؟ اون که توشه. خب توشه. اوکی بالا چیه؟ به سمت بالا. آقا من سطح اتمی که رو سطح گیر کرده شناوره. آقا داره، چرا داره؟ پس یعنی نداره دیگه. داره بس باید بره به سمت بالا. خب صبر کن. پس پیچیده است، نمیدونی، منم نمیدونستم. نمیدونی. ولی خوبه، اتفاقا خوبه. ولی این چی میگه؟ یه سرفیس، این اتم‌های روی سرفیس اینا پایینیه. در چه حالتی یک فلز به هم وصله دوستان؟ اینا به هم وصلن دیگه، کاری نداره که. اینا وقتی به هم وصلن دارن به هم نیرو وارد میکنن. اوکی؟ اینی که این وسطه یه نیرو از بالا وصله، یه نیرو از پایین، پس این وسط ثابت مونده. یکم تکون میخوره که به این میگن امپتی کوانتوم، یه چیزی که اصلا دلیل چرخیدنشون شما بذاری به خاطر دماه. یعنی ثابت باید در نظر بگیری یه اتم تو فلز. اون که میچرخن اینا رو ول کن، ترمودینامیکیه. خب این به این پایین، این به بالا، این به این پایین، این به بالا. اینا اگر به سمت پایین کشیده بشن باید بیان پایین. چرا ثابت موندن؟ یه بار دیگه اینجا شکلش رو بکشم، دقت کنید. صبر کن. خب این ثابته. آره یه نیرو دارن از اینجا میکشه، یه از اینجا، پس این ثابته. این ثابته. پس اینا رو تیک میزنم ها. اینم که ول کن، بی‌نهایته. اینا هم ثابته. اینم ثابت. قبول داری؟ این حالا اینا چیه؟ اینا فقط از یه تیکه دارن کشیده میشن. ها؟ باید کشیده شن پایین. یا اگه دافعه باشه باید برن بالا. چرا ثابته یک سطح؟ ببین
داستان اینه وقتی این اتفاق میفته یک نیروی از سمت بالا اینا کنار هم با برهم کنشی که دارن شبیه صفحه یک نیروی به سمت پایین ایجاد میکنن کلشون با هم و نه دونه دونه که بتونه برآیند کل اینا رو صفر کنه که ثابت شه. تا اینجا اوکیه؟ اون نیرویی که اینا تولید میکنن بهش میگن سرفیس تنشن. تنشیه که داره. فری انرژی یک کانسپت فیزیکیه، سرفیس انرژی، که به اون انرژیایی که جواب داده نشده بود میگن سرفیس انرژی. تا اینجا اوکیه؟ حالا واسه اینکه این قضیه اوکی شد واسهتون؟ فهمیدی که چرا این اینجا ثابت مونده؟ اینم ثابت مونده. این ثابت نمیتونه بمونه. چرا؟ چون از بالا پس چیه؟ میگم یه اتفاقی میفته، این چارتا در کنار هم به هم دیگه وصلن، اینا یک نیروی همشون با هم به سمت پایین میارن، همشون با هم، که بتونن این نیرویی که پایین داره میکشونتشون رو خنثی کنه. با اون نیروی میگن سرفیس تنشن، به اون انرژی که اینا رو میخواد بکشه میگن سرفیس انرژی. تا اینجا اوکیه؟ فقط پس به اینجا رسیدیم. حالا اصلا مهمترین قسمت. حالا ما اینا رو گفتیم که به کجا برسیم؟ که ما میخوایم اندازه‌گیری کنیم سرفیس انرژی اینو. میتونیم؟ نه، نمیشه. چیزی نداریم. انرژی رو ما نمیتونیم هیچ وقت اندازه‌گیری کنیم. هیچ انرژی ما نمیتونیم اندازه‌گیری کنیم. اینو از من بشنوید. انرژی الکتریکی رو شما چجوری اندازه‌گیری می‌کنید؟ نه، ابسترکت. انرژی اونا رو ول کن. اون الکتریسیته رو داره یه عددی به نام پی تی، توان در زمان داره. انرژی الکتریکی چی میشه اصلا؟ انرژی چیزی نیست که ما بتونیم میجر کنیم یا اندازه‌گیری کنیم. ما میگن انرژی، ولی میگن چیه؟ الان بهت میگم. انرژی گرمایی رو به من میگید چی جوری؟ یه فرمول ساختن. MC فلان. یا مثلا انرژی مکانیکی. هی اومدن یه فرمولی ساختن. ولی واقعا انرژی چیه؟ انرژی الکتریسیته اینجا چیه دوستان؟ جدی بهش فکر کردید؟ چون واقعا این جواب این میگم این بخش فقط همین قسمتش یکم سخته، دیگه بقیه‌اش. انرژی الکتریسیته چیه؟ یه برقی داره رد میشه، انرژی الکتریسیتش کجاشه؟ کجاشه؟ درست برو توش. انرژی یعنی چی؟ نیست. آره مثلا به اون میگن شار. من بازم سوال بود، به خدا 3 سال سوال بود. انرژی چیه؟ دیدی میخوام بحث عوض. نه واقعا انرژی میخوام به تهش اینجا برسم. انرژی یک کانسپت کاملا فیزیکیه. بر نخوره اگه کسی اینجا انرژی ماورا. ولی نه، انرژی واقعا یک کانسپت فیزیکیه. کسی اگه واقعا دارم میگم انرژی الکتریکی مکانیکی، ولی چیکار میکنن؟ یه کانسپته که میخوان به کار ربطش بدن، واسه اینکه فیزیکی بتونن انجام بدن با فرمولا بازی میکنن. پس بیا حرف منو گوش کن که انرژی ما فعلا نمیدونیم چیه. پس واسه اینکه بفهمیم میریم از ساده ترین چیز. ما میدونیم F چیه؟ نیرو. ما میدونیم W چیه؟ یه جور باید W به انرژی وصل کنیم از طریق فرمول بازی. پس با شما با W شروع میکنم، با WF. تا اینجا اوکیه؟ F داریم، W داریم، انرژی داریم. انرژی رو ول کن چون میخوایم انرژی سطح رو بسنجیم. گفتم انرژی یک کانسپت فیزیکیه. پس نمیتونیم بسنجیم. یادت باشه چون داره اینجا تاکید میکنه ما انرژی سرفیس نداریم. بعد هیچ تو میخونی میگه این که انرژی سرفیس رو تعریف کرد، میگه داریم، اینجا میگه نداریم. معنیش اینه انرژی الکتریکی همتون میگه داریم. ساستین داره حرف میزنه. ولی آقا بگید کو انرژی یک مؤلفه است واسه میجر کردن. چیزی به نام انرژی نداره. وقتی من الان اینجا برق رفته 5 دقیقه، توانش رو ضرب در زمان میکنن، یه عددی میاد میگن این انرژی الکتریسیته است. ولی یعنی چی انرژی داده؟ انرژی کجا رفته؟ انرژی یک کانسپتی آوردیم که بتونیم میجر کنیم ورکو، کارشو. تا اینجا اوکیه؟ حالا واسه سرفیس هم همینه. ببین میگه شما فکر کن یه سرفیس داریم،
وقتی میخوایم سرفیس رو فکر کن میخوام بکشم، وقتی میکشیم چه اتفاقی میفته؟ یکم سرفیس ایجاد میشه. قبول داری؟ میگن یه سرفیس، یه صفحه اینجا اوکی دوستان؟ میخوام یه چی میگن، یه چیزی، یه پلیمری، هر چیزی. چی مثال بزنم؟ یه ورق، نه ورق نمیشه، پلاستیک، الاستومر، ژل، هیدروژل، نمیدونم یه مثالی بهترین چیز. آقا بادکنک، احسن. همین چی میگن؟ نه اون نمیشه. اصلا هر چیز سطح، میخوام بره به سمت سطح، بالک داریم، اینا بالکی هن. میخوام همین گلس گوشی، سیلیکونه، رابر منظورمه، بکش، یکم باز میشه، یکم زیاد میشه. تو چیکار کردی؟ یک نیرو دادی. چی دادی؟ یک نیرو دادی. یه نیرو دادی. اوکیه؟ کار انجام شده یا نه؟ کشیده شده. کار چی میشد؟ F ضرب در این، چون خیلی کوچولوئه بهش میگن DA. تا اینجا اوکیه؟ یه چی باز شده؟ عذر میخوام، DL، چون جابجا شده. البته یه سطح باز شده، یه سطح باز شده، DA. و ورک ما چیه؟ چون اینو ببین اینا F ضرب در A. تا اینجا اوکیه؟ ورک مساوی F ضرب در A. ما میام یه دی میذاریم پشتش. چرا؟ میخوایم به اینجا برسیم. کوچولوترین جابجایی، کوچولوترین ورک. پس این فهمیدی یعنی چی؟ دوستان همه؟ اوکی خب. حالا یه کار دیگه انجام میده تو اینجا. میاد اینو ایو بازش میکنه. ای چیه؟ اگر اینو ال بگیریم، اینو ایکس بگیریم، اینو ال بگیریم، اینو ایکس، اندازه رو میخوام بدم، ای چی میشه؟ ال ضرب در ایکس. غیر از اینه؟ خب نمیشه؟ ال که ثابت ایکس داره، یه دی ایکس در اصل اینجا داشتیم، یعنی بهتره بگم دی ای مساوی ال ضرب در دی ایکس. قبول دارید اینو؟ اوکی نیست بگید اوکی نیست. چی نه؟ اوکی. این میشه F ضرب در L ضرب در دی ایکس. تا اینجا اوکیه؟ چیو؟ خب ببین آقا خیلی سریع اینجا رو میگم دوستان، اگه واقعا سوالی سریع ببینید، این یه سرفیس یکم باز شده ها، چقدر دی ایکس تا رفته جلو. آقا ایکس رو ول کن. این چرا میگم دی ایکس؟ دی ایکس یه جابجایی کوچولو بهش میگن دی ایکس. کار میشه چی؟ میشه F ضرب در جابجایی. جابجایی فقط دی ایکس نبوده که، یه سطح جابجا شده. پس میشه دی ای. چون من اینو گذاشتم دی، اینجا به صورت فیزیکی میگن دی دبلیو. یکی میگه چرا آقا دی دبلیو میکنم؟ میگم اجازه بده، ستاره زدم. حالا بریم جلو. این میشه F ضرب داره دی ای. چی میشه؟ این که Lش همیشه ثابت بوده، چون وقتی میکشی L ثابته، هی داره دی ایکس زیاد میشه. دی ای میشه چی؟ L ضرب داره، تمام، L ضرب داره دی ایکس. و نکته طلایی، چرا اینو دی و دبلیو کردیم؟ چون در آینده یه ایکس اینجا من تقسیم میکنم. واسه همینه که من اول اومدم دی دبلیو کردم. اوکیه؟ این فرمول از اینجا میاد. پیگیرش نشید. این فرمول چیزی که نوشته شده، فهمیدیم از کجا اومد. اینجا اوکیه؟ دوستان اینجا اوکیه؟ کامل؟ حالا مشکلی که اینجا داره اینه که توضیح راجع به این فرمول به شما اصلاً نداد. هیچ توضیح نداد. ولی من میخوام یه توضیح کوچیک بدم و دیگه تمومش کنیم بخشو. استرس میدونید چیه؟ تنش، استرس. F بر روی A سطح سرفیس. استرس یا سرفیس کلمه درستش تنشنه. چی میشه؟ F بر روی، متاسفانه نه، X.
F بر روی X همون dx. تا اینجا اوکیه؟ F بر روی X. تا اینجا اوکیه؟ این تنها فرق این دوتاست. اینو حواست باشه. به خاطر چیه؟ برو بگرد. من پدر خودم در آوردم از اینو، از خود استاد پرسیدم. تنها جوابی که میدن، یعنی میخوام بگم این اصلا چه جدیدیه. تنها دلیلش اینه که گفتم کانسپت انرژی معنی نمیده. اینجا میخوان A رو میگیرن، اینجا X رو میگیرن. تا اینجا اوکیه؟ یه چیزی داره میرسونه. F بر روی واقعا هم همینه. وقتی یه فشاری، یه نیرویی بر سطح رو میخوای بسنجی، بهش میگن تنش. حالا نیرو بر خط باشه. چرا میگن خط؟ جلوتر بریم. اینجا بیشتر روی یک حجم حرف میزنن، 3 تا بعد داره. روی سطح میاد. ولی وقتی روی سطح داری حرف میزنی فقط یه دونه لاینه. روی یه خطش مهمتره. خب مثل همین دیگه میکشی فقط تو یه سمت داره زیاد میشه. آقا پس F بر روی X رو من چیکار میتونم کنم؟ بگم تنش سطحه. تنش رو با گاما نشون میده دیگه اینجا فکر کنم. گاما. اینجا نگاه کن. به گاما تولید میکنه و ضرب داره L در dx. ها؟ اوکی؟ اوکیه؟ L بر dx چی بود؟ dA بود. یادته؟ بس میتونم بگم. این ضرب داره dA. میاریم اینجا خوشگلش میکنیم. dW هست. این ضرب داره dA. ها؟ تموم شد. نه. خب باید بدونی دیگه. این از کجا اومد؟ مگه این کار رو نمی‌کردم الان. نه خب. اوکی نه بابا اینجا. نه بابا اوکی. چرا اینو بهت گفتم؟ شما الان تنشن رو من هر کاری می‌خواستم کنم چی میتونی بگی؟ فشار بر سطح. میگه خب خطش کو. F کجاست؟ L کو. نه محاسبه نداریم اصلا تو صرف. ولی نه یهو ممکنه فرمول بهت بده. آقا کدوم گاماه؟ تو وقتی بدونی چه سوال از فرمول بده. مثلا بگه سرفیس تنشن هست. افی که بر سرفیس میاد بر روی سطح. تو سریع اینو میزنی که میدونیم که نه نیست اینه. حالا یه کار دیگه هم میخوایم انجام بدیم و تمام. اینو میتونیم بنویسیم dW بر dA. ها؟ یه کاری نداره. یک کانسپت ترمودینامیکی متاسفانه که میگه dW با دلتا G انرژی گیبس اگر فشار و دما ثابت باشه این دوتا با هم برابرن. بنابراین میتونیم بگیم گاما همون DG بر DA به شرطی که دما و فشار ثابت. گرفتی چی شد؟ تموم شد. کل سرفیس تنشن و پس حالا یه چیز دیگه تمام. این همه استفاده کردیم. سرفیس تنشن یعنی چی آقا؟ سرفیس تنشن یعنی چی؟ شد ورک بر روی A، نیرو بر روی خط. یه بار دیگه ورک بر روی A، F بر روی X. یعنی چی؟ این تنشن معنی چیه؟ پس چی شبیه فشاره. اون تنشنی بود اینجا که از بالا میزنه نمیذاره مولکولا بره بالا، یا اگر تو میخوای بگیریش بکنیش دوباره این نیرو هم ریورسه. تنشنه، نیرو نیست تنشنه، نمیذاره که تو بکنیش. تنشنی که رو سطحه. تا اینجا اوکیه؟ فهمیدی چی شد؟ پس تنشن سرفیس تنشن یا استرس. خب میره جلوتر. پس تو الان خب این همه فرمول گفتیم، کار گفتیم. کجا؟ پارالل تو سرفیس. صفحه بعدشه. صفحه بعد یه حرف قشنگ بهت میزنه. میگه پی اینجوریه وقتی یه فشار میاد. خب سرفیس تنشن من که دارم میگم نمیذاره بکنی یا بیاری. یادته میگفتم اینا اینجوری به هم چسبیدن؟ ها؟ این گاماه تو این روشه جهتش. من درسته میگم نمیذاره بکنید.
ولی این پی این گاماه. تا اینجا اوکیه؟ این نکته مهمه بود. از دست دادید. شوخی میکنم. نه گرفتید؟ نه اوکی. گرفت تو؟ آقا یه لحظه. گاما رو فهمیدید چیه؟ سرفیس تنشن. نمیذاره تو بکنیش. بگی جهتش چه شکلیه؟ ما میگه خب اگه نمیذاری بکنیش باید اینجوری باشه دیگه ها. ولی گفتم اینجوری نیست. اگه یادته اینا به هم وصله. پس اینجوریه گاما. عکس بری ببینی هستا. یعنی من اینا رو میرفتی بعدی هم سریع این تو ذهنت.